واقعا مادر یک قصه عجیب هم می نویسه صاحب کتاب. روز یک مادری میگه چشم بینا نداشت، چشمش کور بود. هر بار فرزندش آغوش میکرد فرزندش میگه مادر مرا آغوش نکرد، من شرم میدارم از چشم کوری تو. مادر بیچاره زار و نال. خب فرزند زن گرفت جدا شد. مادرش شب مون که این کوچه آمده اول نیاو، وقتی من خبرگیری میایی نگو که مادری من هستی که من از چشم کوری تو شرم میگیرم. مادر فهمید که فرزنددار شده است. روز آمد نبیرش آغوش میکرد، باز همین فرزند به سیاست گفت مادر من تو را گفته بودم نیو، فرزندی مرا آغوش نکن، من شرم میکنم. مادر رفتن 7 روز بیمار. گفتن مادر بیمار است، یک بار خبر بگیر. نرفت خبر بگیر و مادر از دنیا گذشت. خبر جنازه هم نآمد. گفتن مادر وصیت‌نامه نوشته. میگه گمان کردم شاید خیلی پول زیاد وصیت‌نامه باشه. آمدم در مکتوب نوشتگی بچم یک سیری است که پنهانی است، من به کسی نگفتم. همین تو روز کودک بودی قلم در دستت بود، در چشم من تو زده بودی و چشم مرا کور کردی. لیکن باری من ترا در حیات نگفتم که بچم ناراحت نشوی. وقتی مادر و پدر پیر میشود دیگر سخنشون نمیفهمی. مادری پیر میگه فرزند نصیحت کرد بچم بیشی. این روز من پیر شدم، من گپ میزنم خطی تو بعضی کلمه های مرا نمیفهمی، ناراحت نشو بچم. زیر زمانی با تو هم گپ میزدی هیچ کس نمیفهمید، من میفهمیدم. این روز من افقاد میخرم، لباسام چرکین میکنم، مرا جنجال نکن. زیر زمانی با تو هم لباسات افلاس میکردی، من میشوشتم و تازه میکردم. بچم این روز مرا گشته نمیتونم، ای دستی مرا کشیده نبر. زیر زمانی با تو هم راه گشته نمیتونستی، من این قامت بلند خم میکردم، دستای تو را میگرفتم و آغوش میکردم. و این روز مرا در بستر مرگ دیدی. بچم برای مرگ من گریه نکن، زیر روز مرگ برای تو هم میآیم. ببین. و مادر میگه نالیشش دردش زیاد شد. فرزند بس سیاست آمد گفت نمیشه مادر آواز تفس کنی، تو نالیش داری مرا خواب نمیبره، کلین تا خواب نمیبره، نبیرها تا خواب نمیبره. مادر ایزا گفتن میلش. لحظه و ساعتها صدای مادر خاموش. فرزند به راحت خواب رفتن و سحر خیستن مادر از دنیا گذشته. فرزند سر منزل قبرستان آمدن. اویلش مکتوب دادن که مردک جان امشب مادر پیش از وفات برای شما مکتوب نوشتن و در مکتوب چه کلمه های عجیب نوشتن. بچه جان تا این روز من هر دعا و هر خواهش از خدا کردم، برای خودم نکردم، برای تو کردم. لیکن این شب دیدم که دیگه طاقت شنیدن آواز من نداری. امشب آخران خواهشم از خدا، همیشه هم برای خودم نمیکنم، برای تو میکنم. خداوند جانی مرا بگیره که تو آرام خواه روی، من دیگه تو را ناراحت نکنم. پدر و مادر برای مرگ خود راضی‌اند، اما برای ناراحت شدن من و شما راضی نیستند. و می خاطر وقتی آماده، وقتی طولانی تانو نگیرم، از پروردگار منان دعا بکنیم و خواهش بکنیم. ببین که پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتن از آدم مظلوم بترسین. اتق دعوت المظلوم فانه لیس بینه و بین الله حجاب. آدمی که مظلوم است، بیمار هست، از او بترسین، خواه کافر باشد، زیرا بین او بین خدا یگان پرده ای نیست. هر دعای بکنه قبول میکنه. تصور بکن که اگر مادری مظلوم داشته باشید، تصور بکن که اگر پدری مظلوم داشته باشید، چقدر دعای اونا در حق من و شما قبول میشود. به همین خاطر خداوند ظالم نیست، ظلم میکنه. خدا ارحم الراحمین است. لیکن ببین امروز خداوند یک بیماری رو بالا من آورده است که هممون پریشانیم. حتی از پدر دور، از مادر دور، از فرزند، از همسر مسافه میگرفتیم. شاید این کمبودی من و شما بود. شاید از احوال پدرمون بیخبر بودیم، شاید از احوال مادرمون بیخبر بودیم، شاید همسایه های گرسنه داشتیم، شاید یتیم ها و مظلوم ها بود. ما 3-4 نمود افقاد خوردیم و او گرسنه بودن. شاید اون کودکک هایی که لقمه های ماهیات در درون بحرها شدن، همونا از این دنیا گذشتن، رفتن پیش خدا، از من و شما شکایت کردن و پروردگاری بیماری را بالای من و شما آورد. با خدا قهری بودیم، نمازهای خدا را نمیخوندیم، روزهای خدا را نمیگرفتیم، حجای خدا را نمیرفتیم، زکاتهای خدا را نمیدادیم. خدایی که 20 سال 30 سال ما را داد، 1 سالک نداد، در خدا را در پیش همه شکایت کردیم. پس خدا این بلا را بالای سرمون آورد. خدایا ما وقتی از پیش تو صلح کنی آمدیم، ما آشتی شوی آمدیم. خدای چگونه اونو بنده ها دعا کردن این بلا را بالای سر ما آوردی، ما دعا میکنیم خدای بلا را از سر ما بگرد و از سر ما دور بگردونش یا رحمت. خدایا از ما پدر و مادر گذشته باشه، رحمت و مغفرت، خصوصا از این خاندان. پروردگارا اگر پدر و مادر ما تا حال در سوال جواب گرفتار باشد،
خدای سوال و جوابشون آسان بود. اگر قبرهاشون تاریک باشه روشن بود، اگر قبرهاشون تنگ باشه واسع، و اگر قبرهاشون چای دوزخ باشه باب جنت بگردون. خدایا تو خدای مایی، ما راضییم، اما ما هم بنده‌ایت هستیم، تو هم ما راضی باش. خدایا پیغمبر را برای ما آوردی، ما قبولش داریم، ما را همچون امتی او قبول بود. خدایا دین اسلام را برای ما آوردی، ما قبول داریم، ما را همچون مسلمان قبول بود یا ارحم الراحمین. پروردگارا حقیقت بزرگ هستی، کافر 100 ساله را به لا اله الا الله میبخشی. خدایا ما در همین دنیا اقرار میکنیم گناه زیاد داریم. خدایا ما روز قیامت میریم پیش تو هیچ چیزی نداریم، اگر میریم امید به رحمت تو و شفاعت پیغمبر داریم. در همین دنیا الله ما اقرار میکنیم. خدایا روز قیامت ما را از گناهامون نپرس. خدایا روز قیامت ما را اگر سوال میکنی به غفاری و رحمانی سوال بکن و قهاری و غضبت ما را سوال نکن. پروردگار روز قیامت اگر تو به سوی ما غضب بکنی ما تو را از رحمتت میپرسیم ارحم. اگر به سوی ما قهر بکنی از مغفرتت میپرسیم. اگر عیبهامون آشکارا بکنی از ستارت میپرسیم ارحم الراحمین. پروردگار ما را در این دنیا رفیقی با پیغمبرت نصیب نکردی، پیروی را نصیب کن. خدای پیغمبرت آرزو کرده بود کاش که یک بار ما را میدی، کاش که این آرزو را ما میکردیم که یک بار پیغمبر را میدیدیم. خدایا اگر پیغمبر میدونست ما یک گناه میکنیم شاید آرزوی دیداری ما را نمیکرد. خدایا با کمبودی ما نگاه نکن، به آرزوی حبیبت نگاه کن. خدایا کاری تو به حکمت نیست، هر کاری تو یک حکمتی دارد. اگر حالا رسول الله وجود میداشت شاید ما قطعی برادرها چشممون طاقت تماشاش نداشت، شاید قلبمون از حرکت میمون. خدای روز قیامت ما را چشمی بده، قلبی بده، طاقت دیدار خودت و طاقت دیدار حبیبت باشه. خدای خودت وعده کردی جنتی ها هر خواهشی داشته باشن اجرا میشه. خدای اگر در تقدیر ما جنت باشد ما یک خواهش داریم، ما را قطعا اکامون جنت بود. پروردگارا خودت وعده کردی که اگر جنتی ها هر خواهش داشته باشن اجرا میشه. خدایا در تقدیر ما اگر جنت باشه یک خواهش داریم، روز قیامت ما را اجازت بده و محمد صلی الله علیه و سلم صحبت کنیم. درد دلی زیاد داریم، غم‌های زیاد داریم، گفته‌های زیاد داریم و ما را اجازت بده بگیم محمد ما تو را دوست می‌داریم، از پدرمون هم زیاد دوست می‌داریم، از مادرمون هم زیاد دوست می‌داریم، حتی از جان عزیزی خودمون زیاد دوست می‌داریم. خدایا روز قیامت ما را از دستان مبارکش اجازت بده از حوض کوثر آب بخوریم و وقت ما را اجازت بده